بسم الله الرحمن الرحیم. وینورد بلنک داکومنت را انتخاب میکنیم. میایم در فایل info در info پراپرتی ادوانس پراپرتی. ببینین در ادوانس پراپرتی در سمری یکی هایپرلینک بیس داریم، دیگه سیو تیملاینز. اول میایم در هایپرلینک بیس. هایپرلینک بیس برای چی است؟ همراه یک فولدر میتونین شما لینک را برقرار سازین، همراه یک درایو. خیلی چطور؟ به طور مثال اینجا میایم در کجا؟ در درایو، به طور مثال درایو دی، ای هر درایوی که شما بیایم میگیم در درایو سی. در درایو سی یک فولدر را جور میکنیم. کنترل شیفت ان، نام میتیم به نام دی ای تی. نام از این فولدر چی شد؟ دی ای تی. آیا اینجا کدام فایل است؟ نیست. میخوایم امرای از این فولدر ما شما لینک جور کنیم و از نگاه لینک ما شما فایل ها را در اینجا بیاریم. خیلی کجا میایم؟ در این قسمت میایم برش میگیم اینفو. در اینفو گفتیم چی را انتخاب میکنیم؟ ادوانس پراپرتی. کدام درایو بود؟ درایو سی. در داخل درایو سی نام فولدر چی بود؟ دی ای تی. اینه ببینیم دی ای تی بکسلش فولدر چی جور لینک جور کردیم؟ درایو سی. در داخل درایو سی فولدر به نام چی است؟ دی ای تی. اینه اینی را کلیک کو، اوکی بگو. وقتی که اوکی کردی فعلا لینک جور شد ولی فایل تشکیل نشده. خیلی فایل چطور تشکیل میتیم؟ کنترل کی هایپرلینک و یا در قسمت انسرت بیاین برش بگوین لینک هایپرلینک. اینه در این قسمت که آمدی برش بگوین کریت ا نیو داکومنت. کمی کلیک کرده سیکو فول پات چی گرفته؟ امو درایوی که ما شما در هایپرلینک لینک دادیم. اینجا برش میگم open the dit فایل. اینه اینجا نوشته کو نام فایل بده. میگم نام فایل 1. نام فایل چی شد؟ 1. when to edit چی وقت دی edit میکنی؟ edit the new document later. بعدا دیش edit میکنیم یا edit the new document now. حالا دیش edit میکنیم. خیلی فعلا کمی کلیک کردی سه که فایل جور شد. مساوی rnd کاو شروع کاز بسته انتر. ایره کلوز کو، سیو کو، سه کو. ای فایل کجا آمده؟ کنترول ای میگیم درایو سی. از این قسمت اینه ده اینجا آمده. چرا؟ ما لینک ساختیم. از کجا؟ از هایپرلینک بیس. پس کلیک میکنیم نه، میخوایم دوباره یک فایل دیگه جدید تشکیل بدیم. کنترل که در این قسمت که آمدیم نام فایل نمیتیم تو. در تو که آمدیم دیسپلیش چی شود؟ میگیم کلیک هیر to open the file number 2. اینه کلیک کو چی وقت دش ایدیت میکنی؟ بعدن اینه کمی کلیک کردی اولی در فایل دوباره میایم درایو سی. اینه شماره دوم آمده. خود چون در داخل از این کدام معلومات است نیست. به خاطر چی؟ به خاطر از این ما شما فعلا باز نکردیم. کنترل میگیریم یک کلیک کو یس بگو. اینجا آل معلومات نوشته کو. این معلومات در کجا میاد؟ کنترل اس در فایلی که ما شما ساختیم. اینه کلیک کو در اینجا آمده. ببینی هر دو فایل هم معلومات داره و هم از اینجا لینک کت ساختیم. یس بگو سه که هم از اینجا باز میشه سیستانه و هم میتونی از قسمت درایوی ایره شما چی کنین؟ باز کنین. ایره خو انشالله فهمیدین. آپشن دیگه که هستن ببینین کنترل ان مساوی rnd کاو شروع کاوز بسته انتر. فعلا از قسمت پراپرتی ادوانس پراپرتی آپشن غیر فعال است. این آپشن هم در اینجا است و هم وقتی که ما شما فایل را سیو میکنیم مثلا در کجا؟ در فولدر دی ای تی یا در کامپیوتر میایم یعنی فولدر دی ای تی است. میگیم تست 1. اینا سیو تایملاین اینجا هم است. چون از اونجا غیر فعال بود ایرم غیر فعال میسازیم. وقتی که ایره سیو کردیم امی فایل سیو شد. کنترل دبلیو ایره کلوز میکنیم. کنترل ان فایل جدید را میاریم. مساوی rnd مثلا 12 پاراگراف. کنترل هوم کی اول داکومنت انتر میزنیم. از این قسمت نوشته میکنیم دی آی تی student
اینی را انتخاب کنترل ای در سنتر بیاریم یا ای را انتخاب میکنیم سایزش را یک ذره زیاد بورد ایتالیک اندرلاین و در سنتر. حالی ای را سیو میکنیم. خب قبل از اینکه ای را سیو کنیم در اینفو میایم از قسمت اینفو ادوانس پراپرتی را انتخاب میکنیم ای آپشن را چک میکنیم سیو تایملاین وقتی که چک کردیم اینی جمعیم آلی برش میگیم سیو کو ای را در کدام فولدر در فولدر دی ای تی که ما شما قبلا ساختیم ای را میگیم تست 2 اینا سیو کو وقتی که سیو شد اینی را آلی فرقش ببینین سیکو اینی چون او آپشن غیر فعال بود اینی فعال بود خیلی فعلا هیچ فرق بر شما ظاهر نمیشه وقتی که ما شما از قسمت ویو شما خواندین این موضوع را مثلا لارج ایکن میگیریم سیکو وقتی که لارج ایکن گرفتیم داخل از این کدام نوشته که بود آیا پریویو میشه نمیشه به خاطر از این که ما شما سیو تایملاینز را غیر فعال گرفته بودیم چون از این سیو تایملاینز را چک ماندیم امون نوشتم در داخلش چی میشه پریویو میشه یعنی سیو تایملاینز که هست تنها بر امی استفاده میشه اینه کلیک کو سکو وین ورد وقتی که وین ورد باز کردیم اینجا میایم مساوی RND که شروع که از بسته انتر این را برش میگیم کنترل اس سیو میکنیم در کجا به طور مثال در کمپیوتر که آمدیم براوز در درایو سی اینا آلی باز کار میکنیم در درایو سی که آمدیم مثلا یک فولدر دیگه میسازیم هر فولدری که باشه به نام TT ای را آپن میکنیم شماره اول ای آپشن چک ماندیم گفتیم ام اینجا از ام در او قسمت فعلا چک ماندیم ای را کلیک کو F12 سیو از ای را غیر فعال میکنیم ای را به نام دو در کدام فولدر در فولدر دو برای شماره 2 ای را چی کردیم غیر فعال کردیم حالی که کلیک کردی ای را کلوز کو میایم در کدام فولدر اینی را کلوز میکنیم چرا ضرورت نداریم در درایو سی که آمدیم نام فولدر چی بود TT ای را باز کو گفتیم آلی پریویو نمیشه براتان تغییرش در کجا میای از این قسمت در ویو مثلا از این قسمت اینی ایکن هایش تبدیل کو اینا کلیک کو چون شماره یک آپشن چک بود پریویو نشان میده بر از این چک نبود داخل از او نوشته را نشان نمیده یعنی ای به شکل عکس رقم میه یعنی عکس خو نیست خو یعنی پریویش به مو شکل میه حالی که باز میکنی به شکل در ورد باز میشه خو اینجا میشه که بر شما امو معلوماتش هم در داخلش نشان بده فهمیده شدنه سوال دارین در قسمت ادامه شب خیر با شما فردا میخوانیم سوال خو ندارین